سلام بچه ها، در این درس ما درباره ایدنتیفیکاسیون صحبت میکنیم در برنامه امانت بانک، یعنی امانت موبایل تلفنی. خب ایدنتیفیکاسیون برای ما برای چی لازم است؟ ایدنتیفیکاسیون برای اون با ما لازم است که ما توانیم امکانات های برنامه رو بیشتر استفاده بریم. خیلی که در اینجا شما میبینید ایدنتیفیکاسیون نویسنده شده است، در بالا باشد نه ایدنتیفیکاسیون، یعنی ما این برنامه رو حالی در ایدنتیفیکاسیون نگذاشتیم. ایدنتیفیکاسیون وقتی که گذاریم برنامه امکانات های بیشتر خود رو با ما نشان میدهد. و مانند نه فقط از کد به کد مبلغ گذراندن، بلکه با پشت های همیون های الکترونی، کشالک الکترونی و دیگر کارها را با ما اجرا کردن رو اجازت میدهد. برای همین گذاشتن ایدنتیفیکاسیون خوب است. ما با ایدنتیفیکاسیون وارد میشویم. در اینجا چه که شما میبینید دو نمود ایدنتیفیکاسیون موجود است: آنلاین ایدنتیفیکاسیون و ایدنتیفیکاسیون بانک. یک چیز رو گفته گذارم، هر دو اینها یک خیلن. فقط آنلاین ایدنتیفیکاسیون شما میتونید در کجایی که نباشید، اینترنت داشته باشید، گذاشته میتونید. انا ایدنتیفیکاسیون بانک، خب همون چخل که آنلاین ایدنتیفیکاسیون است، ایدنتیفیکاسیون بانک هم همون خلاصه، فقط این رو در حضوری همون یگان نماینده بانک همین کار رو اجرا میکنید که عادتا این رو در خود بانک رفته در پیش همون آدمی که با همین کارها مشغولیت داره در پیش همون ایستاده همین کارهای آنلاین کرده بود، همون رو تکرارا اجرا میکنید. حاضر ما باشد آنلاین ایدنتیفیکاسیون رو دیدن میگذاریم، این نه اونقدر دشوار است. خب با آنلاین ایدنتیفیکاسیون وارد میشویم، پلاستیک را انتخاب کرده پروداکت رو پخش میکنیم. در اینجا چه که میبینید ما سه تا صورت یعنی رسم در کار است که فوتوگرافی را زگروزید، فوتوگرافی را زگروزید. خب اینها را ما حاضر یک تا یک میفهمونیم کدامش برای چی است. اولین صورتی که با ما در کار است، همون پاسپورت خود را از طرف پیش صورت میگیریم، حاضر با شما نشون میدهیم. خب در اینجا ما نمونه رو موندم، یعنی از طرف پیش که همین صورت رو کالونتر نشون میدهد، نام، فامیلیا و دیگر چیزها نویسنده شده است. همون خیل. خب در رسمی یکم این میاد جایی که ما باید صورت گیریم و رسم گیریم. اکنون در رسمی دویم باشد طرف پشت همون پاسپورت رو گیریم، همون قسمی پشت پاسپورت، و در طرف سیوم باشد یعنی رسم سیوم ما پاسپورت رو همون خیلی قپیده روی خود رو نشان داده رسم میگیریم که تا که هم دنیای پاسپورت خوب معلوم باشد. بعدا اتپراویت заявку رو پخش میکنیم. بعد که اتپراوка заявка رو ما پخش کردیم، خب در مدت 48 ساعت با ما جوابش میگردد، یعنی در 48 ساعت با ما جواب یعنی رو میگردد. بعضی وقتا 10 منوت، بعضی وقتا 15، بعضی وقتا 48 ساعت پوره رو میگردد. بعد اون آنلاین ایدنتیفیکاسیون ما با آخر میرسد. خب ایدنتیفیکاسیون در بانک نیست، همچنین است. اون را میتونید فقط در پیش همون نماینده بانک رفته اجرا کنید. و این بود درس امروزه آیدی ایدنتیفیکاسیون برنامه. خب سربلند و خانواد باشید.